سلام به یه مناطق پلاس دیگه خیلی خوش اومدید به همراه آزاده و مرجان. امروز توی برنامه 2 مهمان داریم، آقای مکس امینی کمدین محبوب ایرانی و نوید کارشناس فیلم و سینما. خیلی خوش اومدین. خوش اومدین آقای امینی. اول از همه به ما بگین اسمتون چیه؟ مکس امینی که نیست اسم اصلیتون. اسم اصلی مکس امینی هستش. اگه اسم دیگه داشتم که میمدم میگفتم که لندنی هم بس که یعنی اسم هنریتون نیست مکس؟ چرا؟ اسم اصلی من توی یعنی لیگل نیم من مکسه. آها پس این سال اول تموم شد. شما از کی شروع کردین؟ از کی متوجه شدین که میتونین یک کمدین باشین که مردم رو بخندین و سرگرم کنین؟ خب من از کی متوجه شدم؟ یه دفعه من یه کار خلافی کرده بودم، بعد پلیس دنبالم بود. پلیس دنبالم، باور کن شما مثلا میخندیم شوخی میکنم، من آخه یه وقتی آدم از این اشتباه میکنه. خلاص میرفتم پلیس هم دنبالم میرفت، میدویدم ماشین اومدم بیرون دویدم، بعد می‌خواستم یه جا قایم بشم، یه کمدی کلاب دیدم، رفتم تو کمدی کلاب، همچین نروس بودم. صاحب اونجا فکر کرد من کمدینم، گفت برو رو استیج، برو تو نفر بعدی. گفتم جدی؟ من رفتم رو استیج، گفتم من حالش اینقدر نروس بودم، مردم خندیدن، گفتم نه I have a career، یه جا میتونم یه کار بگیرم تو این کمدی کلاب. بعد همینطوری اتفاقی کمدین شدم، باور کن. من فکر کنم یه چیز خیلی سختی هست که دقیقاً با کمدین ها بخوای صحبت کنی که نمیتونی تشخیص بدی شوخی یا جدیه. الان من نمیدونم شما شوخی کردید جدی گفتید. کار سخت من فکر کنم تو با همه مشکل داری کامیونیکیت کردن. اصلا من اینجا از صبح این وقتی نشستم من گیر داده، خب اینو تو اینوری بکن، کفش چرا بازه، چرا پیرنت این رنگیه، میخوام بهتر باشین. نه شوخی میکنم، ولی خب آخه یه سری باشی میخوام جدی بگم. الان جدی هستین دیگه. آره. خب چجوری شد کمدین شدم؟ چجوری شد؟ خب با سلام به همه بینندگان پلاس من و تو و پلاس. ببین کمدی یه چیزی، همه کارهای هنری معمولا یه جوری شروع میشه که شما یه کاری رو دوست داری، به اون فکرم نیستی که من میخوام این کار رو مثلا به عنوان کار مثلا آیندهم انتخاب بکنم. جور مثلا من اون موقع که توی دبیرستان بودم، بعد رفتم کالج، همینجوری دنبال یه چیزی میگشتم که واقعا دوست داشته باشم. بعد توی بیشتری پدرم گفتش که ببین چه رشته‌ای میخوای انتخاب کنی، اون باشه که از واقعا خیلی دوست داری. دیدم تنها کلاسی که واقعا خیلی من خوشحالم که برم کلاس اکتینگم هستش، کارهای کمدیم هستش. بعد رو این حساب یه دفعه گفتم میخوام برم رشته‌مو انتخاب بکنم در این زمینه باشه و اینا. مامام گفت خیلی غلط کردی. گفتم آره برو یه ذره فکر کن راجع به این کارات. گفتم چش، دوباره رفتم گفتم فکر کردم بازم اینو دوست دارم. گفت ای وای بدبخت شدم. نه اتفاقا پدرم خیلی خیلی ساپورت میکنه، خیلی دوست داشتن از اول. فقط به من گفتش که دلم میخواد که تحصیلات دانشگاهی تو تموم بکنی در این رشته. روی این حساب منم مدرسه UCLA TV and Film گریجویت کردم دیگه، مرتب از همون موقع کارامو ادامه دادم. آیا تمام درآمدتون هم از همین طرف؟ عجب فضولیه. درآمد من چیه؟ درآمدت چیه؟ اسمت چیه؟ کجا زندگی میکنی؟ اتفاقا سال بعدی من همینه که الان ساکنه کجا هستین شما؟ لس آنجلس هستین. درآمدم بله همینطوریه. نه منظورش این بود که اگه کاری غیر از این کار دارید. شما منظورشون رو توضیح ندید. بدتر اینا تیمن، من این خراب میکنه یکی درست میکنه. خیلی خوب درآمدم اینطوریه همین کمدی. Of course it's my full time job. خب بریم سوال بعدی که در مورد عادت‌های ایرانی‌ها صحبت می‌کنین. توی استندآپ کمدی که دارین عادت‌های ایرانی‌ها رو صحبت می‌کنین. آیا شده که مردم ناراحت بشن؟ منظورم اینه که خیلی وقتا از این عادت‌ها می‌خندین، یعنی کاری می‌کنین که مردم تماشاچی‌ها بخندن. ببینید هر کسی مقصودش منظورش
واقعا معلومه. من حقیقتا از ایرانی بودنم افتخار میکنم، دوست دارم. تو خانواده ایرانی که بزرگ شدم یه به اصطلاح پرسپکتیوم، یعنی دیدگاه من مثبته به همه مسائل و بیشتر اتفاقا چیزایی که من صحبت میکنم مسائل خوب ایرانی هست. ولی کلا نه، تا الان نشده. یه سری آدم هستن که کلا ناراحت هستن. خیلی خوب نبود آقا امینه. گفتین شیرازی‌ها تنبلن، یه صندلی میذارن کنار تختشون، بس که از خواب پاشن نیم ساعت هم اونجا میشینن. منو مرجان الان اعتراض اصلا منو دعوت کرده که اینجا حالا فهمیدم نه من که حتی مثلا بعضی وقتا توی شو اصلا کلا حالا سوالی که کردی بهتر جواب بدم. به شما جواب سوال شما رو خواهم داد، حالا شما که عجله ندارین به هر صورت. ولی ببین هر برنامه، حقیقتا من استندآپ کمدی رو که شروع کردم این موقع در ایرانیا این کار معقول نبود، یعنی چی کار نبود. ما برای آدینس آمریکایی کار میکنیم. بعد وقتی که من میرم رو استیج تمام آدینس من آمریکاییان، مطالبی که صحبت میکنم مطالبیه که اونا متوجه، یعنی برای آدینس آمریکایی دقیقاً. دیشب خب وقتی من الان تو تور که هستم، الان یه جوری چیزا عوض شده، نه خیلی ایرانی‌ها ساپورت میکنن، میان برنامه، دوست دارن. حالا من الان متریالایی دارم که وقتی آدینس من 70-80% ایرانیان، اونا رو صحبت میکنم، چیزایی که ما با هم دیگه ریلیت میکنیم. ریلیت شما یعنی نه ربط که نه، یعنی با هم کانکت میکنیم. یعنی من راجبه یه مسئله صحبت میکنم که شما دقیقاً راجبه اون مسئله واردی. مثلا میگم مامانم اینطوریه، I do tomato juice، شما میگی oh my god مامان منم همینطوریه دقیقاً. با آمریکایی هم همینطوری مطالبی رو صحبت میکنیم که اونا میگن oh man that's exactly how it is. این سواله که چه مطلب و چه آدینسی. مسئله که شما ایجاد کردین الان شروع کردین، خب این مسئله که خب من یه شبی اتفاقی میشه این اتفاق. مثلا کلیپ بود من در دانشگاه UCLA جشن نوروزی داشتن، بعد همه ایرانی بودن ولی پدر مادرها بودن و انگلیسی بودن که زیاد اول برنامه که شروع کردم یه ذره متوجه نمیشدن. بعد یه سری چیزای فارسی هرچی بلد بودم گفتم و این شیرازی هم اتفاقی اومد بالا. یکی از رفیقای شما تو آدینس بود، اون گیر داد که شیرازی ها فلا میساد. منم یه جوک شوخی کردم و غلط کردم. منو دو پلاس ببخشید. الان اینو ادیت میکنن، منو داغون میکنن تو این برنامه‌شون. اصلا منو نیوردن پروموت بکنن، منو آوردن اینجا منفی بکنن. پلاس منفی. حالا کلا آقا امینی در مورد خندوندن تماشاچی‌ها می‌خواستم بدونم خندوندن ایرانی‌ها سخت‌تره یا غیر ایرانی‌ها؟ داشتین صحبت می‌کردین که تماشاچی آمریکایی دارین، ایرانی، کدومشون سخت‌تره؟ جواب جدی بدم. هر جور دوست داری. خندوندن آدما دوباره برمیگرده به همون مسئله‌ای که اگر شما سایکولوژی اون سوشال رو بدونی، سایکولوژی اون مردم رو بدونین، میدونی چه تاپیکی کجا صحبت بکنی که اون مردم واقعا میدونی میخندن، مثلا دوست دارن. اگه نشناسید آدینس تو، هر چقدر مثلا یه کار جالبی داشته اونا نمیپسندن. مثلا همه شما ببین شو ما این مثلا این همه استقبال میشه میان، دلیلش اینه که این تاپیک رو دوست دارن. خب تو همین شهر، تو همین شبای مختلف کمدینای انگلیسی هم هستن که برنامه دارن، درسته؟ ولی برای من و برای آدینس خیلی شبیه جالبیه که ما میتونیم راجع به چیزایی صحبت بکنیم که معمولا نمیتونم تو کامدی کلاب صحبت بکنم، یا برای این خاطر خنده داره برای ما. برای شده سخت هست که مثلا یک جوک ایرانی رو میخوایم به انگلیسی بگین، یعنی که یک جوک انگلیسی به فارسی بگین که معنی خودش رو از دست بده؟ سخت اون مزه‌شو داشته باشه، با مزه باشه هنوزم. مزه به نه، سخت‌ترین کار به نظر من اینترویو با شماست. دیگه از این سخت اسمت چیه، کجا میری، ساعت چند برمیگردی، کی از لندنی، کجای لندنی. ماشاءالله. نه ببین ترنسلیت نمیشه، مثلا ترجمه نمیشه. مثلا یه سری جوکای فارسی ما میگیم که ما میخندیم دور هم میشه، ولی اون مثلا به خارجی میگه نگاه کن، میگه اینا چی what are you talking about، اصلا فانی نیست. همینطوری هم هست، مثلا چیزای آمریکایی رو در فارسی در میاری زیاد بی‌مزه میشه تقریبا.
ولی خب وقتی که برنامه دارین شما قراره که مثلا 1 ساعت برین روی استیج در مورد تاپیک همونجوری که گفتین متریال موضوعی که فکر میکنین که بخواین صحبت بکنین باید همه خیلی بروز باشن، درسته؟ یعنی شما مدام باید در حال ارتباط باشین با بقیه، خبرها رو بخونین، اینجوری شما تمام اون موضوع رو انتخاب میکنید، درسته؟ 100%. دیشب نیومده برنامه ولی من اومدم، آزاده اومد. آزاده جون تشریف آوردن. ولی شنیدم که خیلی خوب بوده و خیلی خوب شنیده. ولی ایشون خوابش میومده، خسته بوده، یه صندلی هم بغل تختش بوده، نشسته صندلیه، بعد دیگه اصلا نتونسته بیاد شو، همونجوری صندلیه دوباره یه چارتی زده. البته دیشبم که ما اونجا بودیم مثلا شما از تماشاچی‌ها یکی رو انتخاب می‌کردین، باشون شوخی می‌کردین، مثلا نیما یا مانی. ماشاءالله آزاده میدونه چه خبره. تا حالا شده مثلا همچین کار کنین ناراحت بشن؟ نه، این کار خیلی حساسه. من برای که سوال کردی شوخی میکنم، ولی ببین برنامه هم من خیلی کارهای فعل بداهه میکنم. درسته. برای اینکه برای خودم خیلی فانه، خیلی بامزه تر میشه اصلا. آره، بعدم یه ذره میدونی یه جوریه که اکسایتینگه، you don't know what's gonna happen، نمیدونی چی میشه. من همین برنامه خودم که دارم وسطش با تماشاچیام اینتراکت میکنم، باشون صحبت میکنم. هم دیشب مثلا 3-4-5 نفر تو آدینس شوخی میکردیم و خیلی برای من فانه، برای مردمم they love it. خود دیدی مثلا they love it. پس ناراحت نمیشن اگر که انتخاب کنین ازشون؟ نه، میگم ببین آدما ناراحت وقتی میشن، تو میتونی یکی رو ناراحت بکنی با یه نگاه. درسته. گوش میدی، یکی میتونی بشینی با یه دو ساعت میشینی اینقدر شوخی میکنی کسی ناراحت نمیشه. اون احساسو مردم وقتی با یکی شوخی میکنی میفهمه که داری شوخی میکنی، بعدم من خیلی داری مسخرهش میکنی یا داری فقط شوخی میکنی. آره، بعد من حدود خودم هم میدونم. من هیچ وقتی نمیخوام کسی بیاد توی برنامه مثلا ناراحت بشه، دلش بشکنه. اصلا کمدی برای اینه که مردم خوشحال بشن، ما با هم یه ارتباط خیلی هپی داشته باشیم. به همین صورت نه، حالا شما تشریف بیارین، نه تشریف ناراحت نمیشین، ان شاءالله شاید دوست داشته باشین. 100% دوستم. شما الان در تور هستین دیگه، تور دارید. خب قراره که بعد از اینجا کجا برید؟ بعد از لندن تورتون چجوریه؟ لندن میرم آلمان، فردا صبح میرم آلمان، شهر هامبورگ. بله. اونجا برنامه دارم. بعد تو آمریکا چند شهر، باستن هم، سان فرانسیسکو هم. ولی این تور اوت اف کانتری من فردا روز آخرشه. یعنی من دبی بودم، بحرین بودم، دوحه بودم، ابوظبی بودم، اینا همه تموم شد. بعد سوئد بودم، اومدم لندن. فردا روز آخرش، جرمنی روز آخرشه. آلمان روز آخر. یعنی الان در چند ماه آینده برنامه‌تون اینه که مرتب این جاها تور داشته باشید. بله، البته جون برمیگردم لندن دوباره برمیگردم. پس ما این دفعه حتما میایم مرجانم میاریم. 100% ان شاءالله مرجان بیاد. خیلی بیا مرجان، اشکال نداره. مرسی از این که واقعا امشب اومدین اینجا و با ما بودین. قربان شما. و اما یه چیز دیگه هم می‌خواستیم بگیم، آیا راه ارتباطی اگه مردم بخوام باهاتون ارتباط برقرار کنن بهترین راه چیه؟ ارتباط بهترین بستگی داره که چه ارتباطی. اگه ارتباطای سوالای خاص کجا زندگی می‌کنید؟ ارتباط فرق می‌کنه. طرفداراتون. فیسبوک من فکر می‌کنم از همه بهتره. وبسایت منم هست، خیلی آسونه. وبسایت من هست maxamini.com یا maxcomedian.com. فیسبوک هم بزنین max امینی، فن پیج هم میادش. و خیلی بعضی وقتا میگن فن پیج بزنیم، اون کی پیج ولی من حقیقتا رو فن پیجم اکتیو هستم. شما مسیج یه دونه فن پیج هم بزنین. بیشتر نداری؟ نه، یه برای دونه من مشکل پیدا آره. میشه دیگه. مکس امینی بزنین، facebook.com مکس امینی. شما مگه بزنین حوصله‌اش داشتید، دستت گرفت این مقصد زدین شما از دست شما. منم لایک میکنم پیج شما رو، من تو پلاس لایک میکنم. مرسی. ارتباط کمدی با هم اجرا چیز میکنیم. انسانیت. مرسی واقعا مرسی از این که امشب با ما بودی. قربان شما.